One day, the tall lady leaves her purse in the shop. زن قد بلند جا میگذارد کیف پول دستیش رو در فروشگاه. آلیسا runs out into the street. آلیسا میدود بیرون به داخل خیابان. The runs after the lady. او میدود بعد از یا پشت سر اون زن. Here is your purse. کیف شما اینجاست. آلیسا says. آلیسا میگوید. The lady smiles. اون زن میخندد. She takes some money from the purse. او میدهد مقداری پول از کیف. Thank you. She says to آلیسا. متشکرم. زن به آلیسا میگه. You are an honest girl. تو یک دختر صادق هستی. Take this money. این پولو بگیر. No. No. آلیسا says. نه. آلیسا میگوید. I don't want your money. من پول شما رو نمیخوام. She runs back to the shop. او میدود به سمت فروشگاه. The shop owner shouts at her. مالک فروشگاه فریاد میزند بر او. Don't leave the shop again. دوباره فروشگاه رو ترک نکن. She shouts. او با فریاد میگوید. I pay you a lot of money. من پول زیادی به تو پرداخت میکنم. I pay you to work. من پرداخت میکنم برای کار. I don't pay you to run out into the street. من پول نمیدم یا پرداخت نمی کنم که بدوی تو خیابون. آلیسا is angry. آلیسا عصبانی است. You don't pay me a lot of money. تو پول زیادی به من نمیدی. She shouts. او فریاد میزنه. I'm a slave here. من اینجا یک بردم. Slave میشه برده و master میشه ارباب. You are an ungrateful girl. تو یک دختر ناسپاسی. Grateful میشه سپاسگزار، شاکر. Ungrateful میشه ناسپاس. The large woman says. زن بزرگ میگوید. You have a bed and food and money. تو جای خواب، غذا و پول داری. Do you want more? تو بیشتر میخوای؟ Yes, I do. بله، میخوام. آلیسا says. آلیسا میگوید. She is crying now. او حالا داره گریه میکنه. Wait. A quiet voice says. یه صدای آروم میگوید. صبر کن. The tall lady is standing at the door. زن قد بلند ایستاده است دم در. آلیسا isn't ungrateful. آلیسا ناسپاس نیست. The tall lady says. زن قد بلند میگوید. She is an honest girl. اون یک دختر صادق و درستکاره. The tall lady speaks to آلیسا. زن قد بلند صحبت میکند با آلیسا. Aren't you happy here? اینجا خوشحال نیستی؟ She asks. او پرسید. What do you want? تو چی میخوای؟ آلیسا says, I want to go to school. آلیسا میگوید من میخوام برم به مدرسه. The tall lady turns to the shop owner. زن قد بلند
برگشت، چرخید، یعنی روشو کرد. turn، چرخیدن، گشتن. to the shop owner، به صاحب فروشگاه. آلیسا will live in my house. آلیسا در خانه من زندگی خواهد کرد. she says، او میگوید. she won't work، او کار نخواهد کرد. she will go to school، او به مدرسه خواهد رفت. you must pay me، the shop owner says، تو باید به من پرداخت کنی. منظورش اینه که به من باید پولی بدی. صاحب فروشگاه میگوید. no، نه. the tall lady says، زن قد بلند میگوید. آلیسا isn't a slave، آلیسا یک برده نیست. pack your things، آلیسا، چیزاتو جمع کن. آلیسا، she says، او میگوید. we will go home now، ما الان میریم خونه. آلیسا goes with the tall lady، آلیسا میرود با زن قد بلند. she's going to a new home، او داره میره به یه خانه جدید. she's going to be happy، او قراره که خوشحال باشه. ما در واقع در این کتاب خیلی از نکاتی رو که در درسهای گذشته خدمتتون عرض کردم مرور کردیم. البته من روی خیلی هاشون تاکید نکردم و نخواستم خیلی خسته کننده بشه. امیدوارم از این درس خوشتون اومده باشه. از اینکه تا انتهای ویدیو رو نگاه کردید از شما سپاسگزارم. اگر از اون خوشتون اومده لطفاً اون رو لایک کنید و اگر عضو کانال نیستید آن رو سابسکرایب کرده و دکمه زنگوله را بزنید. منتظر کامنت های شما هستم.